رب العالمین الهی انتقنی بالهدا و الهمن تقوا. صلواتی قد کنه. اللهم صل على محمد رجب. عزیزانی که با تلویزیون بحث رو میبینن، شبی بحث رو تماشا میکنن که شب عید قدیره و شب عید قدیر هم نمیشه برسید دیگه حرف زد، باید برای عید قدیر صحبت. عید قدیر هم میدونید، منتها من امروز میخوام یه بحثی بکنم، این بحث یادگاری باشه براتون. شاید هم اکثر عزیزان نشنیده باشن. خیلی بحث قویه، خیلی قویه، شاید هم نشنیده باشید. نوبه نوبه برای خیلی ها، نوبه برای بعضی ها ممکنه نو نباشه. یه آیه تقریبا همه ایرانی ها حفظن، شیعه و سنی. نصف شما بخونم، نصف شما هر کدوم حفظه بخونید. بسم الله الرحمن الرحیم. اطیع الله و ترجمه‌ش هم بدید. اطیع الله یعنی مطیع خدا باشید و اطیع الرسول مطیع رسول باشید و اولی الامر. این اولی الامر کیه؟ نمیخوام از روایات استفاده کنیم که امامان ما فهمیدن اولی الامر ما اهل بیتیم، نه، سراغ روایت نداریم، از خود قرآن در بیاریم که اولی الامر کیه. پس این بحث رو به خصوص روحانیون، طلبای عزیز، اساتید دانشگاه عزیز، معلمین عزیز، مربیان عزیز، همه اساتید، این بحث رو امشب یه جور دیگه گوش بدن، یعنی چند برابر بحثای دیگه گوش بدن، چون بحث قشنگیه. خب بسم الله الرحمن الرحیم. اولی الامر کیست؟ اولی الامر چیست؟ چی آیند؟ قرآن فرماد اطیع الله و اطیع الرسول و اولی الامر منکم. ما هر وقت خواستیم یه چیزی رو بفهمیم با جمع و تفریق کنیم، با یه جمع و تفریق مثل بی سوالی میگیم تو دریا زندگی میکنه یا تو خشکی، بال داره یا بال نداره، تو با فرمولاش دستمون رو میرسونیم به اونجا که نقطه نظره. قرآن میگه از اولی الامر پیروی کنید. تو قرآن یه مش لا تطع داریم، لا تطع منهم عاصمن او کفورا. خب اطیعو یعنی اطاعت کن، لا تطع شما بگید، من یعنی اطاعت با هم بگید، نکن اطاعت نکن. عاصم، عاصم با الف و سه نقطه گناهکار، کفورم از کفر و کفران. خب لا تطع من اغفلنا، اغفلنا اغفلنا قلبه، کسی که قلبش غافل است اطاعت نکن. لا تطع و تبع هوا، اگر کسی هوا پرسته اطاعت نکن. و کان امره فراتا، کان امره فراتا یعنی آدم افراطیه، تندروه. پس غافل اغفلنا و تبع هوا، هوا پرست کان امره فراتا افراطی. لا تطیع کل حلاف مهین، حلاف کسی که هی قسم میخوره، مهین یعنی فرومایه و بیشخصیته. یه بستنی بهش بدی سی تا دروغ برات میگه. خب دیگه چی؟ لا تطیع الکافرین والمنافقین، لا تطیع الکافرین دیگه چی؟ والمنافقین، اینا رو هم اطاعت نکن. همش لا تطع، لا تطع، لا تطع امر المصرفین، مصرف اسرافکار اطاعت نکن. کذب سبیل المفسدین، مفسد را اطاعت نکن. لا تتبع، لا یعلمون، افرادی که سوادی ندارن پیروی نکن. زلو من قبل، زلو قبلا گمراه بودن، زلو من قبل، قبلا گمراه بودن،
اگه که سابقه گمراهی داره اطاعت نکن. حالا اینا یا با لاتوته یعنی اطاعت نکن، یا لاتوتی او، یا لاتتبعه، یا لاتتبعه او، فرق نمی کنه. لاتوته لاتوتی او لاتتبعه لات، یعنی اینا رو دنبالشون نرو. خب یه جمع و تفریق بخیم بکنیم. از اولل خیلی زیادی گوش بدید اینا. از اولل امر پیروی کنید، از گناهکار پیروی نکنید، از کفور پیروی نکنید، از غافل پیروی نکنید، از هواپرست پیروی نکنید، از افراطیا پیروی نکنید، از فرومایگان پیروی نکنید، از کافرین و منافقین پیروی نکنید، از مصرف پیروی نکنید، از مفسد پیروی نکنید، از بد سابقه پیروی نکنید. خب پس یه آیه میگه از اولی الامر پیروی کنید، آیاتی میگه از این گروه ها پیروی نکنید. جمع و تفریق میکنیم میبینیم فقط بشه معصوم. آقایون در خطبه نماز جمعه شون، بعضی هاشون، نمیگم همه، اکثرشون اولی الامر رو میزنن به امیر بحرین و امیر کویت و قطر و صدام و نمیدونم آل سعود و آل خلیفه و هر که که زور داره و رئیس هم میگن اولی الامره. ما میگیم درسته خدا گفته از اولی الامر یعنی صاحبان فرمان، ولی صاحبان فرمان این آدما نیستن. صاحب فرمان قرآن گفته اولی الامر پیروی کن، اما آیه هم گفته اگر میگه اطیع او اذن گفته لا توت لا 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 نه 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 اولی الامر که اینا نباشه میشه پس معصوم. پس معصوم از خود قرآن در میاد که اولی الامر هر کسی ناکسی نیست، فقط معصومه. خب این بحث فنیه به حساب کلاس بالا. بذار یه جوری حرف بزنم که بچه های 10 ساله هم بفهمن، یعنی بچه ابتدایی ها بفهمن. همین آیه رو تطبیق کنیم به جوری که دیگه تا مغز سلولاش فرو بره. به بچه 10 ساله میگیم آقا زاده اگر به شما گفتن، این پرانتز رو باز میکنیم، مثل این استخر بزرگا ها بغلش استخر کوچیک میبرن برای بچه ها، این استخر مال بچه ها، میگیم اگر گفتن از لبنیات استفاده کنید، از لبنیات استفاده کنید، خب بچه 10 ساله میفهمه. بعد گفتیم ببین ماست نخور، ماست نه، پنیر نه، کره سرشیر نه، خامه روغن نه، کشک قراقرود نه. یه بچه 10 ساله اگر این نامه دستش بیاد بگه یه ور صفحه نوشته از لبنیات استفاده کنید، پشتش نوشته ماست نه، پنیر نه، کره نه، سرشیر نه، خامه نه، روغن نه، کشک نه، قراقرود نه، بچه 10 ساله میگه پس چیه؟ شما بگید، با هم بگید شیر، چون همه رو گفتید نه نه، پس شیر. از اولی الامر پیروی کنید، عاصم نه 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 نه، مفسد نه مفسد نه، پس معصوم. از لبنیات استفاده کنید، ماست نه، پنیر نه، کره نه نه نه، پس چی؟ پس شیر. اولی الامر فقط معصومند. تا حالا از حدیث استفاده نکردیم، ما کار نداریم که چقدر حدیث داریم که اولی الامر ما اهل بیتیم، دیگران نیستن، که رهبرش در قدیر خم، چون بحثش به عید قدیر گوش میدن. اولی الامر علی ابن ابی طالب و بچه هاش. یه چیز خوشمزم بهتون بگم، شیعه و سنی نقل کردن که پیغمبر بارها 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 فرمود خلفا بعد از من 12 نفرن، بارها فرمود اولی الامر 12 نفرن. اونا که اهل بیت نمیخوان قبول کنن توی 12 تا موندن، از بنی عباس قاطیش میکنن، از بنی امیه قاطیش میکنن، هی هر کاری میکنن که 12 تا بشه 12 تا نمیشه. از اونم میگن خلفا بعد از من 12 نفر، عدد خلفا بعد از من عدد نقبا بنی اسرائیل. شیعه و سنی گفتن که پیغمبر فرمود جانشینان من 12 نفرن، این 12 تا هیچ جوری به حساب در نمیارد جز تفکر شیعی. فکر میکنم متوجه شدید یا نه؟ ها؟ حالا یه امتحان هوش. عاصم با الف و سه نقطه این چی؟ با هم بگید. گناه. اولی الامر نباید گناه بکنه. یعنی باید معصوم باشه. غافل نباید باشه.
مهین یعنی مهین، البته فارسی هم به دخترها میگن مهین. مهین فارسی یعنی ماهواره، یعنی خوشگل. مهین عربی یعنی اهانت، چون فرق میکنه که یه وقتی کسی میگه مهین یعنی فرومایه، مامان چرا اسم اون مهین گذاشتی؟ این مهین فارسی با مهین عربی فرق میکنه. مصرف هم بندشو بلدید، مفسد هم بلدید، لا یعلمون هم بلدید، زل و من قبل سابقه بت‌پرستی گمراهی داشته. خب این یک آیه شفاف. بعضی آیه ها قصه میخورم، قرآن هم بعضی آیه ها شانس داره. ما آیه داریم تو قرآن که همه مردم بهش عمل میکنه. کدوم آیه؟ کدوم بخوی؟ این تنها آیه ای که هم بهش عمل میکنه. بعضی آیه رو من در عمرم ندم کسی عمل کنه، مثل یبیتون لرب بهم سجدم و قیام و شب تا صبح در حال سجده و قیام. ما که همچه کسی رو ندیدیم. ما برای اثبات اهل بیت چه بید قدیره این هست میکنیم. قرآن که میگه اتی او، آیات هم میگه لا تطیعوا، جمع و تفریق کنیم ببینیم خروجیش چی میشه. هر که اینو همچی به دلش چسبید صلوات بفرسته، ثواب صلوات هم هدیه کنیم به نجف امیرالمومنین. خوب گوش بدید، امیدوارم این حرفا تو موبایلام بره، مثل اون یه دقیقه که من در پاکستان صحبت کردم تو موبایلا رفت. این کلمات ایتونی که شما بشینی یه مقاله بخونی گیرت بیاد. گاهی در عمر شدم 5 تا حرف حساب میزنه، 50 تا حرف حساب میزنه، 100 تا حرف حساب میزنه. سران مذهبی چند تو کشور آمدن ایران، رئیس اوقافش، امام جمعه پایتختش، نمیدونم رئیس حوزه علمیش، کار ندیم کیا بودن و چند نفر بودن. چند روزی هم قم بودن و مشهد و با بعضی از مراجع علما جامعه مدرسین، نمیدونم با کیا، ولی میدونم با دونه درشتای فرهنگی و علمی و دینی ملاقات داشتن. به من زنگ زدن تو بیا ملاقات. گفتم من طلبم، من بزرگا نیستم، ولی در تبلیغ و تفسیر شاید حرف نو داشته باشه. رفتیم اونو یه جلسه 4 ساعتی با اینا گپ زدیم. دقیقای آخر من گفتم که نظر شما راجع به حضرت مهدی چیه؟ گفتن مهدی امام آخرالزمانه. چون خود اهل سنت خیلی کتاب نوشتن راجع به امام زمان علیه السلام، قبول دارن حضرت مهدی رو، قبول دارن، حتی وهابی هم قبول دارن. گفتن امام آخر زمانه که میاد، آخرت زمان میاد، دنیا را پر از عدل و داد میکنن، دنیا را عدل و داد میکنن. گفتن خب پس الحمدلله از جاهایی که غیر از قرآن و قبله و نماز و حج و روزه، غیر جاهایی که ما خیلی مشترکات داریم با اهل سنت، ما میلیون ها سنی داریم تو ایران، هیچ درگیری هم نداریم الحمدلله. خب اینجا از مشترکات حضرت مهدی. گفتم حالا که اینطوره جمع شید با انتخابات حضرت مهدی رو انتخاب کنیم، بیاد مثل رئیس جمهور یه مهدی پیدا کنیم بهش رأی بدیم بشه امام آخرالزمان، دنیا رو پر از عدالت کنه. چرا معطلید شما؟ گفت امام آخرالزمانی که نمیتونیم ما تعیین کنیم، امام آخرالزمان رو باید بگید خدا تعیین. گفتم ببینیم اگر امام رو نمیتونید شما تعیین کنید، چطور امام اول شما تعیین کردید بعد از پیغمبر؟ اگر حق تعیین کردن دارید، همینطور که اولش رو تعیین کردید بگید آخرش هم. و اگر حق تعیین کردن ندارید، همینطور که آخرش حق ندارید، معلوم میشه اولش هم حق. یه بار دیگه، نصف من نصف شما. این شیوه کلاس داری من اصلا. ما خبر نداشتیم، رفتیم خدمت آیت الله عثمان گلپایگانی اواخر عمرش، برام آقای فلسفی هم اونجا بود و تا من آقای فلسفی دید گفت آقای گلپایگانی این شیخ حرفاشو نصفه میزنه، خیلی طرح خوبیه. میگن نصف من، میگم نصف شما بگید. وقتی نصفشو گفتیم، نصف شما گفتید، ذهن فعال میشه، جلسه مشارکتی اداره میشه، طرف هم حواسش پرت نمیشه. سعدیا مرد نکونام تو بگو نمیرد هرگز، چون وقتی شما گفتیم من وسطی نفس میکشم به نفع منه، هم شما ذهنت فعال میشه. نصف ان اکرمکم عند الله. حالا اینم میخوام بگم، نصف شما نصف شما. اگر مردم حق تعیین امام دارن، چه در صدر اسلام رفتن سراغ، بعد از پیغمبر رفتن سراغ رهبری، اگر حق دارید که تعیین کنید، پس جمع شید آخرش هم تعیین کنید.
و اگر حق تعیین ندارید که میگید امام آخر از زمان ما حق ندیم باید خدا تعیین کنه، اگر آخرش رو حق ندارید معلوم شد اولش هم حق نداشتید. ما گفتم آقا یک نفر تو تلویزیون سعودی بشینه، یه نفرم بشینه بدون کوچکترین جسارت استدلال حرف بزنه، ما که نمیترسیم. قرآن میگه انا او ایاکم لعلا هدن او فی ضلال، یا تو یا من یا صاحب بگیم یا کج بگیم بشیم گفتگو کنیم. خیلی اینها دستشون خالیه. یه چیز دیگه هم بگم، وهابیت تا الانی که شما نفس میکشید یک سیلی به اسرائیل نزده. حالا گیرم شیعه کافره، ما ازی که بردیم ما کافریم، غیر از ما کافر دیگه وجود نداره. شما نباید به یک کافر دیگه لاقل یه سیلی بزنید 50 تا از ما ترور کنید. فقط کفر مانی؟ نمیدونم واقعا آدم چجوری فکر میکنه. میدونید چرا قبرستان بقیه لامپ نداره؟ میگن اسرافه. انگار تمام لامپای سعودی حقه، فقط یه لامپ اسرافه، اونم لامپی که رو قبرم واسنه. آخه با این مخ آدم چیچی بگه؟ فقط باید نگاش کن چیچی میفهمه این. میگیم خب یه سنگ بذارید دو قبر امام حسن، بذارید هازا قبر امام حسن، امام هم نذارید، بگید هازا قبر حسن ابن علی، میگن شرکه. میگیم بابا شما رو یه قوطی شکر میبسید، این قوطی شکره، نوشتن رو قوطی شکر شرکه. آدم نمیدونه با این مخا چه کنه. پوک اصلا کسی حق داره لغت منا کنه؟ دندون یعنی چه؟ یعنی لحاف. لحاف یعنی چه؟ یعنی مسواک. مسواک یعنی چه؟ یعنی آفتابه. آخه کسی حیام خوب چیزه، کسی حق نداره لغت منا. شرک یعنی چه؟ هر کاری میکنی میگن شرکه، شرک، شرک. گرچه چند ماه پیش گفتم ولی عزه بده تکرار کنم، چون همه مردم همیشه که پای کانال نیستن، که خیلی ها نیستن، خیلی ها اینا میگن هر چیه گر بگی لا اله بگید الا، این توحیده. فقط باید بگید یا الله یا الله، یا حسن یا حسین یا فاطمه یا ابوالفضل، همه اینا شرکه. این فقط توحیده، لا اله الا الله. میگم حتما حاشا نمیکنی حرفت، خوب گوش بده، دنانه کلمات قصاره. اگر ثوابی داره هدیه به امیرالمومنین. حضرت امیر خیلی مظلوم بود، خیلی مظلوم بود، به مراتب از امام حسین مظلوم تر بود، به مراتب از حضرت زهرا مظلوم تر بود. اول مظلوم حضرت علیه. مردم دو تا شاهد دارن تو دادگاه حقشون میگیرن، حضرت علی 100,000 شاهد داشت قدیر خم، حقش نتونست بگیره. و کدوم مظلوم با 100,000 شاهد نتونه حقش بگیره؟ اجازه بدید من اینم بگم، قرآن یه آیه داریم راجع به پرنده. درباره پرنده میگه ما یمسکهن الا الله. یه آیه داریم ما یمسکهن الا الرحمن. هر دوش تو قرآن هست. قلت الله عبد الرحمن، فرق نمیکنه. بگو خدا یا بگی رحمان، یک. میگه این توحیده. چون میگیم چه؟ ما امساک نی نگردشتن. این پرنده رو تو هوا نگرد نداشته جز خدا. فقط خدا. میگیم این توحیده. میگه ها این احسن احسن احسن، این توحیده. الا الله الا الله، لا اله الا الله الا الله الا الله، این توحیده. میگم حتما میگم یه جای دیگه قرآن با کن، قرآن میگه که یطیر طیران، میپره. چطور؟ به جناحی، با بال میپره. یعنی اونجایی هم که فقط خدا انجام میده واسطه داره، یطیر به جناحی. ما هم میگیم لا اله الا الله، ولی این توحید با واسطه اهل بیت، به واسطه قرآنه. وابتغوا الیه الوسیله، وسیله ایمان هست، قرآن هست، اهل بیت هست، همینا وسیله است. اونجایی هم که میگه فقط خدا، فقط خدا، فقط رحمان، اونجا باز میگه پرواز با دو تا باله، یطیرو به جناحه. توسل شرک نیست. وقتی ما میگیم یا حسین، حسین حدود 200 مرتبه تو قرآنی کلمه اومده، حدودن، حالا من ترسم آمار دقیق نمیگم، ولی بیش از 100 تاست. دون الله یا دونهی، آرمش یکی غیر خدا باشه. حسین غیر خدا نی، قتل فی سبیل الله. ببین شما اگر پارچه رو دکونه بزازی ببوسی، این میگن پارچه پرست، این پارچه دکونه بزازی. اما اگر این پارچه عبای پیغمبر شد و بوسیدی، دیگه شرک. شما هر آهنی رو ببوسی شرکه، اما ای آهن چون ذریح پیغمبر شده میبوسیش. شما پوست گاو ببوسی شرکه.
چرمو ببوسی شرکه، اما اگر چرم جلد قرآن شد دیگه بوسیدی نمیگن غلطی پوست گاو میبوسه، میگن غلطی جلد قرآن. این حد اقل عقله، حد اقل حالا باید راجع به حضرت علی چه کنیم؟ بیایید حضرت علی با چراغونی حل نکنید قصه رو، چراغونی حد اقل کاره، چراغونی اینم باید بشه، چراغونی هم باید بشه. مثلا یه آیه داریم تو قرآن میگه که انزل علینا مائده من السماء، اومدن پلو حضرت عیسی گفتن یک مائده آسمانی، یک طبق غذا از آسمان بیاد، مثل بارون که میاد یه طبق غذا بیاد، ما نگاه کنیم اگر یه همچی روزی یه غذایی بود نازل شد، تکون و عربی ها که خونم آیه قرآنه، تکون و لنا ایدن لاولنا و آخرنا، او روز رو برای به اول و آخر عید میگیم، یعنی در طول تاریخ میگیم روز نزول این مائده روز حضرت عباسی. وجود تولد پیغمبر به اندازه یه طبق غذا نمیارزه، یه طبق غذا رو عید میگید، وقت تولد پیغمبر عید بگیریم شرکه، تولد امام زمان عید قدیر شرکه. حالا برای حضرت علی، اول که همه خوناتون علی بگذارید، ما الان وقتی افتخار میکنیم میگیم در ایران 3000 تا علی آباد داریم، این لغتنامه ده خدا جمع کرده، این دلیل برای اینکه ایران کشوره بگید شیعه، 3000 تا علی آباد داریم، تو همه خونا علی باشه، علی رضا، علی محمد، علی باشه، فاطمه باشه، نگید داداشم فاطمه داره، خواهرم هم علی داره، خب داداشم یخچال داره، خواهرم تلفن داره، پس ما تلفن نمیخوام، داداشم تلفن داره، چرا سری یه چیز سری چیزا نمیگید همه؟ الان تلفن همراه و دختر داره، پسر داره، نمیدونم چی داره، برادر داره، خواهر داره، همه داره، چرا اونجا نمیگیم ما یکی علی که رسید اسم حضرت علی و ائمه باشه؟ یک نهج البلاغه رو بیاد مطرح کنیم، حضرت علی نبود غریب باشه، با نهج البلاغه معنوس باشیم، طلبه ها، دبیرها، اساتید دانشگاه، جلسات قرائت قرآن و تفسیر باشه، جلسات نهج البلاغه باشه، اسم علی باشه، حق علی رو بدیم. اگر کسی واقعا خمس نمیده، این چرا میگه که میگیم چته، میگه علی ابن ابی طالب حقش خورده، تو کسی همه امام نمیدی، تو هم حق حضرت مهدی رو میخوری. چه فرق میکنه بین فدک و خمس؟ فدک حق زهرا بود، منم خمس واجب بدم. اگر میگید در صدر تاریخ فدک را قصب کردن، حق زهرا را ندن، خود شما هم که خمس نمیدی، چه فرق میکنه بین شما و اونا؟ او حق پدر را نداد، شما حق بگید پسر ندی. یه کمک های مالی، درس های نهج البلاغه، اسم علی، زیارت امیرالمومنین خیلی مهمه، زیارت کربلا خیلی ثواب داره، پارسال گفتن حدود 20 میلیون زوار با کم زیادش پیاده و سواره داشتن. شما یه چیز به تو بگم، من پیاده یه وقت رفتم کربلا جوانیام، بعد دیدم زیارت پیاده به نجف ثوابش دو برابر ثواب زیارت امام حسینه، دم ای پچر اینو گرفتن اونو نگرفتن، نمیگم از زیارت از زوار امام حسین کم بشه، ولی میخوام بگم کاروان پیاده روی به نجف هم جا داره، چون همون حدیثی که میگه یک قدم برداشتن در راه زیارت امام حسین اقدر ثواب داره، میگه اگر در راه زیارت حضرت علی باشه دو برابر امام حسین ثواب داره. بلاسلام ما نسبت به یه جا خوابیم یه جا بیداریم، ببینید اولویت چیه، با داشتن با نداشتن مسجد شما به چه مجوز حسینی میسازی؟ یکی از اینا که حسینی میسازن بیان باش مسابقه کنم، روزه میخوای بخون تو مسجد بخون، اول روزه خود کیه؟ فاطمه زهرا، روزه قصب حق شوهرشو تو مسجد مدینه خون، فاطمه زهرا روزه خون، و علمون و انی فاطمه، اومدم بدونید من فاطمم، شروع که قدیر خم چطور شد، حق شوهر من چطور شد، دومین روزه خون ما امام زین العابدین بود تو مسجد روزه خون، مسجد شام، وقتی عصر شد در شام، در شام روزه خون، شما بخیر روزه خون تو مسجد بخون، میام یه حسینیه درست بکنیم این بره مسجد، بعد وقت جوونا بدن تو حسینیه، پیرا بدن تو مسجد، این مشک دوغ شده، کراش یستم تا دوغش یستم، نه پیر مردم میان تو حسینیه جوونا، نه جوونا میان تو حسینیه، وقت واگذاریه، اینا باید با هم باشه، یعنی عقل پیر و نشاط جوون باید به هم گره بخورن، نه پیرا حق دارن جوونا رو دک کنن و نه برنامه جوونها باید
دور از مشورت پیرا باشه. قرآن میگه پیر و جوان با هم تهرا بیتی، ابراهیم 100 ساله و اسماعیل 13 ساله با هم باید مسجد حرام رو تطهیر کنید. راه ما اینه. خدایا میخواد از اینجا سلام بدیم به نجف، یه سلام ساده، السلام علیک یا ابوالحسن یا امیر المؤمنین یا اول مظلوم و رحمت الله و برکاته. خدایا ما را از بهترین طرفداران حضرت امیر قرار بده، گول خورده ها را نجات بده، انس ما را با قرآن اهل بیت روز به روز زیاد و دنیا زیارت و با معرفت، آخرت شفاعت و جوارشون را نصیب تک تک ما بفرما. کسانی که در راه امیر المؤمنین و اهل بیت و قرآن هر گونه زحمتی کشیدن و الان نیستن، همه را با محمد و آل محمد محشور بفرما. نسل ما را تا آخر تاریخ بهترین یاران اسلام قرار بده. السلام علیکم و رحمت الله.